سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوار هستم هر جایی که هستین جور خوب صحت سلامت باشین و از شما بسیار تشکر میکنم از اینکه ویدیو رو بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما در مورد آموزش آهنگ بسیار زیبا از احمد ظاهر عزیز می باشد که به انتخاب یکی از دوستای ما این ویدیو آماده میشه. دوستای عزیز، تا شروع ویدیو از تمام شما نازنینا میخوایم سپاسگزاری کنم به خاطر از اینکه شما این کانال سپورت میکنین، لایک میکنین، کامنت های زیبا میگذارین و بسیار تشکری خاص دارم از دوستای ما که از مدرسه آنلاین میگیرن و همچنان تشکری خاص دارم از کسانی که ممبرشپ خریدن از این کانال. شما هم دوستای عزیز اگر میخواین که با ما بپیوندین، شما میتونین که از طریق مسنجر با ما به تماس شوین. دوستای عزیز، آهنگ میروی از من و لبریز زفغانم چی کنم. در مورد شعر و کمپوزش اگر شما معلومات دارین لطفا ما را هم در جریان بانین. آهنگ در میجر اسکیل جور شده و میره از دی میخوانم، از او خاطر دی میجر اسکیل میشه. من اسکیل یک بار نشان میتم. اگر ما از دی بخوانیم، دی میجر اسکیل چه رقم شکل داره؟ هیچ نوت فلت و یا کوملی موجود نیست در اسکیل. ساری کما پا دانی سا سانی دا پا مگری سا، یعنی از این نمی نوت ها استفاده شده و ای آهنگ جور شده. میروی از من لبریز زفغانم چه کنم، میشوی دور از این غم نگرانم چه کنم. آهنگ از این نمی دی میجر کورد شروع میشه، آهنگ از سه شروع میشه. میروی سرگا میروی از سرگا پا، میروی از من لب، میروی از من لب ریز فغانم چه کنم، میشوی دور از این غم نگرانم چه کنم. این آستایی آهنگ شد. ملودی از اینمی دی میجر کورد است، اما این ورژن است. اینی پا از این جمعه ده لاور اکتیف ایتر. این رو میتونین که بگیرین اینی رقم و ملودی از اینی پا شروع میشه از لاور اکتیف. پس آهنگ دوباره سر از اینی دی میجر کورد استارت میشه. انتره از اینی دی میجر کورد است، اما این ورژن از فرست این ورژن امی سه از اینجا رفته ده های اکتیف، از میدل اکتیف سه ما رفته در های اکتیف. اینطور یک چیز شده و انتره بازم از مثل آستایی از سه شروع میشه اما از های اکتیف. خواهی آتش با غرورم زن و خواهی بنواز، خواهی آتش با غرورم زن و خواهی بنواز، دوستت دارم و
نتوانم چه کنم. پس آهنگ دوباره سر زمین دی میجر کورد استارت میشه. حالا من را یک انگشت می نوازم. خب فرست انورژن سی میجر فرست انورژنش کورد میگیریم اتر و از سه شروع میکنیم. خواهی آتش بغرورم زن و خواهی بنوار دوستت دارم و ترکت نتوانم چه کنم. آهنگ دوباره دمی دی میجر کورد استارت شد. دوستان عزیز ریتمی که در این آهنگ استفاده شده 4/4 تایم سیگنیچر است. میریم ایره در گده تمرین میکنیم با تمپوی 30 در اپلیکیشن دوست ما که برای شما همیشه ایره ما معرفی کردیم. میروی از من لبریز زفغانم چه کنم میشوی دور و از این غم نگرانم چه کنم میشوی دور و از این غم نگرانم چه کنم. تو طلبکار جوان‌ها پرواز هستی. تو طلبکار جوان‌ها پرواز هستی. من که یک نام و نشانم چه کنم میروی از من لبریز زفغانم چه کنم.